ارغنون ساز فلک بهزن اهل هنرست چون از این قصه ناییم. بسم الله الرحمن الرحیم. دیوان حافظ شیرازی، غزل شماره 36. تا سر زلف تو در دست نسیم افتاده است، دل سودا زده از غصه دو نیم افتاده است. چشم جادوی تو خود عین سواد سحر است، لیکن این هست که این نسخه سقیم افتاده است. در خم زلف تو آن خال سیه دانی چیست؟ نقطه دوده که در حلقه جیم افتاده است. زلف مشکین تو در گلشن فردوس عذار چیست؟ طاووس که در باغ نعیم افتاده است. دل من در هوس روی تو ای مونس جان، خاک راهی است که در دست نسیم افتاده است. همچو گرد این تن خاکی نتواند برخاست از سر کوی تو زان رو که عظیم افتاده است. سایه قد تو بر قالبم ای عیسی دم، عکس روحی است که بر عظم رمیم افتاده است. آن که جز کعبه مقامش نبد، از یاد لبت بر در میکده دیدم که مقیم افتاده است. حافظ گم شده را با غمت ای یار عزیز، اتحادی است که در عهد قدیم افتاده است. شعری زیبا و عارفانه در بیان مندک شدن عارف در قرب حق. و السلام. گل به جوش آمد و از می نزدیمش آبی، لاجرم ذاتش ارمان و